حرف زده میشه تو اتاق جلسات، تو این اتاق مجمع روحانیون، تو این جایی که دارن راهبرد طراحی میکنن برای این کاراشون. یا از این مباحث زیاد داریم که صندلی رو باید زیر پای رهبری کشید، فرش رو باید زیر پای مقام معظم رهبری کشید. یا یک جای دیگه میگن که آیه بهزاد نبوی میگه که از لجبازی هاشمی با احمدی نژاد باید حداکثر استفاده رو ببریم، از بحث شورای فقاهت هاشمی باید حمایت کنیم و رهبری رو منزوی کنیم. ببین برادر، اصلا برگشت به قدرت اینا یا به زیر کشیدن نظام، ما ادبیات اینا رو خوب میفهمیم چون ما با اینا دیگه هشت و نشت داریم از نزدیک. ادبیاتشون کاملا شناخته شده است برای ما. وقتی میگن که با نظام رو به زیر بکشیم یعنی مقام معظم رهبری رو باید به زیر بکشیم. منظور این آقایان هستش که باید رهبری برای اولین بار و آخرین بار تکلیفش تو این نظام روشن بشه. از این موضوعات حالا فراوان اجازه بدید من عبور بکنم. این جلسات جیهب پس کجا منتقل شد؟ توی مجمع روحانیون که من یک بخش، یک هزارم اون چیزی که در اختیار ما هست رو من خدمت شما ارائه دادم. یک هزارم اون چیزی در اختیار ما هست. فراوان طراحی‌های پیچیده این آقایون متأسفانه توی عرض بکنم که این جلسات. یک جلسات دیگه ای تحت عنوان جلسات دوشنبه برگزار میشه. 2 سال برادر این جلسه داره برگزار میشه. تو این جلسات جناب آقای افتحی، لاری، تایزاده، امینزاده، آقای محمد صدر، آقای رضای خاتمی، آقای شریعتی سعید، آقای دهاقانی، عرب سرخی، نعیمی‌پور، خانیکی، میردامادی و حسین باقری حضور دارن. شما بالاخره اهل فرهنگید، البته حتما با سیاست هم بیگانه نیستید. من خدمت دوستان گفتم این دوستان همه فرهنگی ان. 2 روز مباحث فرهنگی بوده، ما رو آوردید آلوده دارید میکنید مباحث به مسائل سیاسی امنیتی، دیگه خیلی عجیبه. در جوار آقای امام رضا ان شاءالله که اثر منفی نمیذاره روتون، اثر مثبت ان شاءالله میذاره مسائل سیاسی. من خودم آدم فرهنگی ام ذاتاً، ولی خب حالا چه بکنیم که افتادیم تو این ماجرا. ببینید این افراد شما میشناسید، اینا بسیار تاثیرگذارن تو جریان اصلاحات، یعنی هر کدومشون میتونن حرکت دهندن، هر کدومشون تو حوزه‌های مختلف اثر گذارن. 2 سال آزگاره برای اینا دارن جلسه میذارن برای برگشت به قدرت برای ریاست جمهوری دهم. 2 سال دوشنبه‌ها اینا دور هم میشینن دارن طراحی میکنن که هیچ کدوم از ماها و شماها برای همین امورات مقدس فرهنگیتون هم 2 سال دور هم دیگه نمیشینید هر هفته جلسه بذارید. خیلی طرحتون عالی باشه و خیلی هم پشتیبانی داشته باشه و خیلی هم عرض کنم براتون حائز اهمیت باشه، 4 5 5 6 ما میشینیم دور هم جلسه میذاریم، بعد یواش یواش به بوته فراموشی سپرده میشه. 2 سال دارن طراحی میکنن برای برگردن. تو این 2 سال حالا من عرض میکنم که چه اقداماتی تو کشور انجام شد در حوزه‌های مختلف مسائل سیاسی، فرهنگی، اجتماعی، در ارتباط با تحقیر نظام، دولت، رهبری، صدا و سیما، نیروهای مسلح، شورای نگهبان، تمام این اتفاق تو این جلسات داره طراحی میشه برای اینکه بعد زمینه رو در افکار عمومی اینا آماده بکنن که در آستانه انتخابات بتونن 13 میلیون رأی بیارن، برای اینکه بتونن اقدامات خیابانی خودشون رو شکل بدن. این 1 شبه و 2 شبه و 1 ماه 2 ماهه محقق نمیشه. محصول اتفاقاتی است که تو این جلسات تصمیم گرفته شد و این تصمیمات یکی پس از دیگری در کشور تو این چند سال اجرا شد و ذهن مردم رو برد به این سمتی که اینا آماده باشن پشت سر اون چیزی که اینا مد نظرشون هست سفارایی بکنن. این جلسات حالا من اگه واردش بشم فراوون اعترافات هستش که بعد عبور بکنم. جلسات بنیاد باران مربوط به آقای خاتمیه. 4 سال برای این جلسه رو برگزار میشه. آقای خاتمی از زمانی که از ریاست جمهوری کنار رفت بنیاد باران رو تأسیس کرد و تو این بنیاد باران 1200 نفر اساتید دانشگاه، وزیرا، معاون وزیرا، مدیر کلا، استاندارا، فرماندارا، بخشدارایی که با ایشون ارتباط داشتن، با ایشون همسو هستن، ایشون رو ساپورت میکردن، تو کمیته‌های مختلف کارهای مطالعاتی انجام میدن و این کارهای مطالعاتیش محصولش در اختیار آقای خاتمی قرار میگیره برای اینکه آقای خاتمی اکتیو باقی بمونه برای برگشت به قدرت، برای اینکه ایشون رو پشتیبانی بکنن بتونه در عرصه بین‌المللی، در جامعه بین‌الملل به یک جایگاه قابل توجهی دست پیدا بکنه. جناب آقای افتحی میگه که تمام این زحمات آقای خاتمی تو این 4 سال تمام برای این 2 نکته بود: 1 به کشورهای آمریکایی یا اروپایی عربی ثابت بکنه و بفهمونه به اونها که رئیس جمهور قدرتمند آینده ایران خاتمیه، و از طرفی هم در داخل این آمادگی براش باقی بمونه که اگه خواست به قدرت برگرده از این جلسات و از این کمیته ها بهره لازم رو ببره. خب تو این جلسات
عمده تصمیماتشون برای برگشت به قدرت برای این بود که بتونن زمینه فراهم بکنن برای اصلاحات و خاتمی برای برگشت. این زمینا در حوزه‌های مختلف تصمیمش گرفته میشه و در کشور یکی پس از دیگری به ظهور میرسید. این چیزی که شما تو حوزه عمل روانی تو حوزه‌های مختلف میدید تو کشور اتفاق میافتاد و از کاه کوهی ساخته میشد در کشور، اینا چیزایی بود که تو این جلسات عموما تصمیمش گرفته میشد که حالا بگذاریم. جلسات دفتر آقای مهدی هاشمی، پسر آقای هاشمی، برادر این جلسات هم نزدیک به 2 سال داره برگزار میشه. تحت عنوان جلسات صبحانه معروفه. جلسات صبحانه اینا همش مسائل پنهان من دارم خدمت شما عرض میکنم، چون بنا شده بگیم. مقام معظم رهبری گفتن که باید آگاه سازی کنید، بصیرت بدید. شاید خیلی از سوالات دوستانم این باشه که چرا با بعضی از سران برخورد نمیشه. ما یک کیفر خاصی برای اینا تهیه کردیم، آقا فرمودن که نیاز به کیفر خاص برای اینا نیست. شما برید آگاه سازی بکنید، بصیرت بدید، طبقه نخبگان کشور متوجه ابعاد پنهان این فتنه بشن، بعد این سینه به سینه تو جامعه منتشر بشه. اجازه بدید مردم برای اینا کیفر خاص بنویسن، لازم نیست شما کیفر خاص بنویسید. لذا به این دلیل ما بعضی از مسائل جلسات آقای مهدی هاشمی برادر 2 سال پنجشنبه‌ها تحت عنوان جلسه صبحانه تو خونه این آقایون، یعنی آقای مهدی هاشمی، امینزاده، مرعشی، بهزاد نبوی، موسوی لاری، افریانفر، تاجزاده و بعضا آقای محمد خاتمی داره برگزار میشه. میرن صبحانه میخورن تا ظهر، هر پنجشنبه دور هم نشستن دارن بررسی میکنن نحوه برگشت به قدرت و نظام رو. خب 2 سال وقتی اینو دور هم بشینن، شما اهل فنی چی از توش در میاد؟ حتما باید یک طراحی اونجا باید بشه دیگه، حتما باید یک اقدامات اجرایی و عملیاتی از این جلسات بیرون بیاد که اینا بتونن به اهدافشون برسن. فقط اینکه دورم بشن یک صبحانه بخورن که نیست، که الان من وارد این موضوع اگه بشم فراوونه. فقط این مقدار خدمت شما عرض بکنم که این جلسات آقای مهدی هاشمی برادر تو این فتنه از مؤثرترین جلساتی بوده که توی جریان انتخابات برگزار می شده و اون چیزی که کف خیابون و کشور رو دچار یک موضوع امنیتی پیچیده و شدید کرد محصول طراحی این جلسه و زیر تحت لوای آقای مهدی هاشمی بود. با آقای بهزاد نبوی میگیم آقای بهزاد نبوی شما با توجه به این سابقه سیاسی که بهت میگن چریک پیل میرفتی 2 سال تو یک جلسه میشستی که یک آدم لومپن فاسد این جلسه رو اداره میکرده که ابعاد وجودی جناب آقای مهدی هاشمی همه میدونن، از پدرش گرفته تا بقیه همه میدونن که این آدم چه تیپ آدمیه، از ارتباطش با سرویس اطلاعاتی بیگانه که شکی درش نیست و مسائل فسادش که حالا ساعت این جلسه مقدس من واردش نمیشم. ولی ایشون سرش رو تکون میده میگه که بله من متاسفانه 2 سال تحت تاثیر جلسات این آقا بودم، آقای بهزاد نبوی. این مقدار خدمت شما عرض بکنم امروز متهم در اختیار ما هست از سرکرده‌های اراذالاوباش تهران. اینها رو از 1 ماه 2 ماه قبل همین آقایون تیم این آقای مهدی هاشمی اینا رو دعوت کردن، توجیه کردن، آموزش دادن برای اینکه از اینا بتونن روزی که مد نظر هست بهره لازم ببرن. متهم در اختیار ما هست که شبی 800,000 تومان ایشون میگرفته به اتفاق رفقاش شرق تهران، فلکه چهارراه تهران پارس و نارمک و هفت‌حوض ایشون با اراذالاوباش تحت فرمان خودش شبا با آتیش بکشه. شبی 800,000 تومان یک نفر پول میگرفت. متهم امروز در اختیار ما هست شبی 1 میلیون تومان ایشون میگرفت از سرکرده‌های اراذالاوباش تهران که غرب تهران و میدون کاج و همسال اونجاها رو هر شب ایشون با اعوان همسایش با آتیش بکشه. متهم امروز در اختیار ما هستش که ایشون مسئولیتش این هستش که میره سیاهی لشکر میاره برای این تهیه کننده های فیلم سینمایی، آدم شناخته شده هم هست. این آدم آوردن توجیهش کردن شبی 2 میلیون این آقا میگرفته سیاهی لشکر رو توجیه میکرده تو این خیابونا اتوبوس آتیش بزنن، بانک آتیش بزنن، به نیروهای انتظامی حمله بکنن، توهین به مقامات رهبری بکنن، به پایگاه بسیج حمله بکنن. این آدم امروز تو اوین در اختیار ماست. قریب به 200 میلیون فقط اینا پول گرفتن این سرکرده‌های اراذالاوباش از آقای مهدی هاشمی. جالب اینجاست که میگم وقتی ما میرفتیم پول بگیریم پول رو اینجوری دسته‌ای رو میز ایشون چیده بود، دسته رو ما پول میداد. خیلی عجیبه. ببین برادران این اطلاعاتی من دارم به شما میدم همینجوری بی جهت نیست. ما اینا رو خدمت مقام رهبری ارائه دادیم. ما خدمت آقا بدون سند حرف نمیتونیم بزنیم و برای آقا ما تحلیلگر نیستیم که تحلیل کنیم، فقط باید مستندات ارائه بدیم. همه این مستندات رفته خدمت مقام رهبری. چه می‌کردی شما تو این جلسات؟
2 سال آزگار آقای مهدی هاشمی جلسه رو اداره می‌کرده. آقای مهدی هاشمی نرم افزاری برادر وارد این کشور کرده که گفت من تو مجلس خبرگان اینا امتحان کردم